دعوت میکنم وکیلان و همه کسانی که حال ما رو میشنوند چی در داخل حرف ما چی معنی دارد. ما این حرفا رو بیهوده نمیگیم. اگر هر چقدر بالای نهضت فشار بیارن باز ما طاقت میکنیم، ولی ملت است، مردم است. روحیه اعتراضی مردم که بالا رفت، شما جهان رو دیده ایستادید چه حادثه می شود. دیگر گناهکار نکابید. داعش و طالبان و القاعده و دست خارجی و داخلی اینا همش بهانه است. ملت اگر در داخل متحد باشد، اعتراض نداشته باشد، هیچ کس از بیرون کاری از دستش نمی آید. ولی اگر ملت در داخل اختلاف داشته باشد، اعتراض زیاد باشد، دیگر نیاز به دست خارجی هم نیست. سال 92 برین یک گروه از داخل می توانند با کمک خواجگان خارجیشان وضعیت را به هم بزنند. پرزیدنت در سخنرانیشان به مناسبت 20 سالگی کنستیتوسیا بسیار نازک ولی دقیق این مسئله را گفتند که هنوز در سالهای صلح بسیاری از مقامات و مسئولین علیه صلح بودند. نمیخواستند که ملت به صلح برسد، چون که آنها اگر که دو طرف با هم صلح کند در مقامات دیگر جای ندارند، جایشون تنگ می شود. چقدر فشارها بالای پرزیدنت آوردن که در سخنرانیشون تاکید کردند. حالا هم ما میبینیم که این وضعیت در داخل مقامات در جامعه وجود دارد. تنها خاص اون دوران صلح نیست. حالا هم بعضی ها نمیخواهند که بین دو نیروی اساسی جامعه، بین پرزیدنت و مردم نزدیکی باشد. باید که فاصله بیشتر شود، اعتراض مردم بیشتر شود و نهایت جوابی این کارها کی باشد؟ پرزیدنت در نزد مردم. چون هر کاری که مقامات میکنن بالاخره به نام کی ثبت میشود؟ رهبریت کشور. ما نهضت اسلامی تاجیکستان نباید اجازه بدهیم که این فاصله بیشتر شود، بلکه باید تلاش کنیم که این فاصله کمتر شود. نهضت اسلامی تاجیکستان رقیب است ولی دشمن به کسی نیست. از ما دشمن نتراشد. بعضی از مسئولین که حالا این معرکه را علیه شروع کردند علیه نهضت و فعالیت انتخاباتی ما، باید بدانند که ملت جواب خودش رو خواهد داد. حتما میدهد، دیر یا زود. اون مسئولین حتما در پیش مردم جواب خواهند گفت، جواب قانونی. چون هیچ کس هیچ عملی غیر قانونی چه از طرف نهضت باشد چه از طرف دیگران به جواب نخواهد ماند. ولی من یک خواهش دارم از همه مسئولین، از کسانی که در محلها با مردم کار میکنن، به قدر این ملت برسند. در جهان هیچ ملت به مثل ملت تاجیک پرصبر و با همت نیست. باشد نصف جوانانش، نزدیک 1.5-2 میلیون جوان از 4 میلیون آوازدهنده از 18 ساله بالا، نصفش در خارج باشد. هر خانواده یک فرزند در خارج داشته باشد که در اونجا هم زیر فشار است. در داخل جای کار نیست. پسترین معاش، نفقه و استیپندیا در سطح جهان قریب در تاجیکستان هست. از حکومت ها فقط طلب میکنند برق ده، گرمی ده، جای کار و معاش مناسب ده، آزادی ده. ولی ملت تاجیک از حکومت و از مقامات فقط یک خواهش دارد: به من هیچ چیز نده، فقط از من نگیر. تمام حکومت ها به مردمش میدهند، ملت تاجیک به حکومتش میدهد، فقط خواهش دارد از من نگیرید. از مردم 3 چیز را نگیرید. این 3 چیزی که برای بودجه دولت می‌رساند. در 5 سال 1 مرتبه رأیش رو به صندوق پرت است. از جنگ مردم است که نلال می‌سپارند، انگاز می‌سپارند و آزادیشان را فشار نآورده. این ملت تاجیک با اون صبر و همت بلندش از شما دیگر برق و جای کار و فشار نآورید. رشوه نستانید که هم در قرآن در شریعت حرام است و هم قانون معرفت است. کابینت ما شما گرم روشن است برای آن که این قرار قبول کنید، فرض بگیرید.
کار مردم رو انجام بدهید. برای قبول یک قرار امضای نتوانستن انجام کار مردم، نتوانستن اداره خوبی این ملت برای شما چقدر دارد؟ غیر از اندازه‌برنده و پر کردن بودجه دولت دیگر یگان قدر و قیمت، یگان جایگاهی نزد شما ندارد. من خواهش میکنم از مسئولین دولت که مسئولیت خود را انجام دهند و از همه مهمش باز تکرار میکنم پرزیدنت را در حالت دشوار نگذارند. وقتی که پرزیدنت گفت که به همه حزب‌ها شرایط برابر در انتخابات داده شود و انتخابات شفاف و دموکراتیک برگزار شود، پیش از همه باید مسئولین این را انجام دهند. اون مسئولینی که در راه وکیلان حزب نهضت اسلامی تاجیکستان را منع کردند و فکرم حالا این سفارش پرزیدنت به گوش آنها نرسیده است، چون برق نیست، تلویزیون تماشا نکردند. و خواهش میکنم از نمایندگان حزب نهضت اسلامی تاجیکستان، از نامزدها و وکیل‌ها که این سخن‌های پرزیدنت را بنویسید. دیگر آیت قرآن و حدیث و گپ‌های رئیس حزب را مانید یک طرف و بعضی مسئولین اینا تاثیر نمیکنند. حتی کنستیتوسیون را دیگر مثال نیارید. سخن‌های خوبی پرزیدنت را درباره انتخابات شفاف، دموکراتی و درباره دادن شرایط برابر به همه حزب‌های سیاسی بنویسید، برای در اداره هر کاتب جماعت، نچندلیک میلیسیا، مسئول امنیت، پروکورور در دیوار هر یک محلتون آویزان کنید. چون که واقعا من فکر میکنم که این سفارش‌های پرزیدنت به آنها نرسیده است هنوز، یا فکر کردن که این هنوز هم همون سفارش‌های سال 2010 است. پرزیدنت برای انتخابات سال 2015 گفتن که دموکراتی باشد، شفاف باشد و به همه حزب‌ها شرایط برابر تامین کرده شود. یک خواهش دیگر هم از مسئولین حزب این است که در روند انتخابات مثبت نگر باشید. مشکلی ها هست، دشواری ها خواهد بود، ولی شما هیچگاه مسائل را فقط از نگاه انتقادی و طرف منفی آن نبینید. من خواهشم از مسئولین و بخصوص از معلمین محترم در مکتب‌ها این است که اگر این سال هم شامل участковой انتخاباتی میشوند، هیئت‌ها میشوند، طرز رفتار کنند که در پیش شاگردان، در پیش والدین شاگردان و در پیش جامعه اثبات شود که نتوانستند بعضی گروه‌ها معلم را همچون وسیله تقلب استفاده برند. جایگاه و آبروی خود را انشاءالله که در این انتخابات حفظ خواهید کرد. من پیشتر گفتم که حالا ما را صدها و شاید هزارها مهاجرین هموطنان ما شنیده ایستادند که در خارج کشورند و از روی آمار اخیری که کمیسیون مرکزی انتخابات داده بود در کشور ما 4,025,000 انتخاب کننده هست. اگر باز هم آمار رسمی مقامات مهاجرت تاجیکستان و روسیه را به نوبت بگیریم، 1,200,000 تاجیکستانی تا همین شمارش آخر در روسیه قرار داشت. اگر صدها هزار مهاجر دیگر رو در قزاقستان و کشورهای دیگری سابق شوروی و خارج دور حساب کنیم، نزدیک 2 میلیون شهروند تاجیکستان در وقت انتخابات از معرکت دور خواهد بود. امسال همگی در 3 یا 4 شهر روسیه صندوق انتخاباتی گذاشته می شود: مسکو، اوفا، یکاترینبورگ و شاید یگان جای دیگر. چند درصد مهاجرین می توانند در انتخابات شرکت کنند نامعلوم است، ولی انیق است که 90% آنها امکان شرکت در انتخابات را ندارند. یعنی نزدیک 30% انتخاب کننده تاجیکستان در انتخابات شرکت کرده نمی تواند. آیا این کمبودی روند انتخابات است، قانونگذاری هست، یا وضع سیاسی و اجتماعی اقتصادی را تقاضا کرده است؟ ولی این واقعیت است. خواهش ما از هموطنان عزیز ما این است که اگر توانند خودشان بیان در قطعه‌های انتخاباتی رأی بدهند و رأی خود را حمایت کنند، ولی اگر نتوانستند از این روند بی‌طرف نباشند، در کنار نیستند، حرف آنها برای خویشاوندان و دوستانشان در داخل تاجیکستان قدر دارد، چون آنها مبلغ میفرستند، زندگی مردم را تامین میکنند.
و وقتی که حالا که ما را میشنوند خواهش میکنیم از آنها که در فکر تحریم انتخابات نباشند. بسیارها شاید بخواهند که شما در انتخابات شرکت نکنید، برایشان آسانتر است، ولی ما از شما خواهش میکنیم از دعوت‌های بایکوت انتخابات شرکت نکردن دست بکشید، برعکس بیایید در انتخابات شرکت کنید. اگر نتوانستید به دوستان خود، به اقربای خود، به نزدیکانتون توصیه کنید که در انتخابات شرکت کنند و به طرفداری حزب نهضت اسلامی تاجیکستان رای بدهند. حالا میگیم نه، بیاید به طرفداری حزب نهضت اسلامی تاجیکستان رای بدهید. دلیل هم داریم. همه حزب و حرکت‌های تاجیکستان اظهار میکردند که اگرچه از سیاست‌های نهضت چندان راضی نیستند، ولی باز هم رأی خود را به طرفداری نهضت خواهند داد. حالا وقتی آن رسیده است که اکنون این تعهد و همدیگر فهمی را عملا نشان بدهیم. خواهش میکنیم از همه‌تون مهاجرین محترم، حالا که ما را میشنوید یا بعداً خواهید شنید، تا انتخابات تلاش کنید که به وطن بیایید، برگردید. به این هم در نتیجه این تحریم ها و بحران های اقتصادی وضعیت در اون کشورهایی که شما کار میکنید چندان خوب نیست. اکثرتون زمستان برای عیادت خویش توار برمیگردید. روز و ساعتی آمدن رو طرز انتخاب کنید که در انتخابات شرکت کرده باشید و اگر نمیتوانید از خویش و توار، از نزدیکان، دوستانتون خواهش کنید که در انتخابات شرکت کنند و به طرفداری نهضت اسلامی تاجیکستان رأی خود را بدهند. خدمتتون عرض کنم، به این هم خیلی طولانی شد. شما الکی دیدید که ما برای انتخابات آینده چه شعار انتخاب کردیم. شعار ما برای تاجیکستان و تاجیکستان برای همه. این شعار تصادفی انتخاب نشده است. ما تلاش کردیم که در این جمله کوتاه تمام آرمان، برنامه و هدف خود را بگنجانیم. وقتی که یک نهضتی میگه که ما برای تاجیکستان، معنیش این است که هر کدام ما باید آماده آن باشیم که جان و تن و کار و افکار خود را فدای تاجیکستان کنیم. من مطمئنم که همه شهروندان تاجیکستان نوابسته از حزب و حرکتشان اثبات کنیم که واقعا برای تاجیکستان ارزی وجود کرده ایستادیم. وگرنه هر کدام شما از مالتون جدا میشید. حزب نهضت آمدید، میدونید که فشار میدهند، میدونید که منصب نمیدهند، ولی به خاطر ملت، دولت و به خاطر تاجیکستان آمدید عضو حزب نهضت اسلامی تاجیکستان شدید که بدانند همه که در تاجیکستان هستند نیروها و گروهایی که حرف خودشان را دارند و این جسارت را دارند که بیان عضو یک حزب اپوزیسیونی شوند. اما قسمت تاجیکستان برای همه فرزندانش، برای همه ساکنانش، برای همه شهروندانش، صرف نظر از دینش، بیدینیش، جنسش، زبانش، که این وطنی اوست، مادری اوست، خانه اوست. برای آنکه این احساس را داشته باشد، هر یک تاجیکستانی، البته چه خیلی که فرزند از مادرش این انتظاری را دارد که مادر باید همه فرزندان را یک خیل مناسبت کند، سری همه را برابر سیله کند. اگر جزا دادنی است، مبادا کودک یا فرزند یگان اشتباهی کرد، جزای عادلانه و برابر به همه فرزندان بدهد. فرزند ارکه در نزد مادر وطن نباید باشد. در وطنداری برخلاف عائله‌داری فرزند اوگی نیست. در خانواده گاه گاه می شود این حالت ها، ولی در وطنداری فرزند اوگی نباید وجود داشته باشد. سخنرانی خود را به انجام برسونم و به همتون بار دیگر تشکر میگم که تشریف آوردید و انشاءالله امید دارم که در آینده مشترک با هم به روزهای بهتر و خوبتر خواهیم رسید. که شما خواهد رسید و بعدا از طرف نامزدها گفته می شود. من خلاصتا خدمت شما عرض کردم. انشاءالله که روز 2 مارس باز جمع می شویم در همین جا، انتخابات را نتیجه گیری میکنیم و اون پیروزی و دستاوردی که نصیب ما در اون روز خواهد شد همراه جشن خواهیم گرفت. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.
شعارم همیشه صداقت به توست وفادار. کسی مرز و بومت خیانت کند، کسی مرز و بومت خیانت کند، بدان دشمنی آن خیانت منم. مهن جان من زنده ام با تو، من فدای چو شکر زبانت منم. این چنین از کسایی که در مهاجرت هستند و خواهش دارم که از مهاجرین مجبوران به سبب‌های تکنیکی نتوانستیم آنها را پخش کنیم و در عموم گویا آنها مصلحت کرده باشند صدای آنها به ما، آنهایی که در تاجیکستان هستیم و در انتخابات اشتراک میکنیم، آنها گویا که مصلحت کرده باشند اکثریتشان مضمون سخنشان این بود که برادران شما روح افتاده نباشید، سربلند باشید، پیروزی از ماست. اگر ما در این جاده در راه خداوند برای پیشرفت ملت و دولت، برای پیشرفت دین مبین اسلام اگر فی سبیل الله، یعنی که به خاطر رضای حق سبحانه و تعالی باشیم، همیشه ما پیروز هستیم. به خاطر چی؟ هر وقت که به ما آزادی دادن، ما همیشه مردم را به راه حق به سوی عدالت دعوت میکنیم. اگر ما را کشتند ما شهید میشویم، قاتلان ما جایشان دوزخ میشود و اگر ما را حبس کردند ما با خداوند خلوت خواهیم کرد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. همیشه پیروزی از ما. سلامت باشید. خب